سلام عرض می‌کنم خدمت شما. منم سلام می‌کنم به سلام عرض سلام سلام. نگار جواهریان متولد 22 دی ماه سال 61 است و امسال وارد 40 سالگی می شود. فعالیت خود را به شکل حرفه‌ای در سینما از سال 1380 با بازی در فیلم تحسین شده من ترانه 15 سال دارم شروع کرد. نگار جواهریان در سال 1381 بازی در اولین سریال تلویزیونی خود را تجربه کرد. این سریال باران عشق نام داشت که به کارگردانی احمد امینی نوروز 1381 روی آنتن شبکه 5 رفت. بعد از بازی در چند تئاتر دانشجویی در سال 1381 با حضور در تئاتر دیوان تئاترال به کارگردانی زنده یاد محمود استاد محمد به شکل حرفه‌ای روی صحنه رفت. پرکارترین سال کاری او در سال 1386 رقم خورد. جواهریان در این سال در 4 فیلم سینمایی جعبه موسیقی، 100 سال به این سالها، تنها دوبار زندگی می‌کنیم و شیرین بازی کرد و در 2 نمایش خون خشک، سبزی تازه و تهران بازی داشت. برای نخستین بار در سال 1388 برای بازی در فیلم طلا و مس موفق شد تا سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول جشنواره فیلم فجر را از آن خود کند. در سال 1389 برای بازی در فیلم طلا و مس برنده 2 جایزه شد. یکی تندیس بهترین بازیگر جشن خانه سینما و دیگری جایزه بهترین بازیگر انجمن منتقدان و نویسندگان سینمایی. جواهریان در سال 90 به خاطر بازی در فیلم اینجا بدون من برای دومین بار تندیس بهترین بازیگر جشن خانه سینما را از آن خودش کرد. او این بار در رشته بهترین بازیگر مکمل برنده این تندیس شد. قندون جهیزیه تنها فیلم کمدی کارنامه نگار جواهریان است. او در سال 1393 در این ساخته علی ملا قلی پور بازی کرد. بازی جواهریان در این فیلم مورد توجه مخاطبان قرار گرفت. رامبد جوان در سال 95 فیلمی با عنوان نگار را جلوی دوربین برد. این فیلم نخستین همکاری جواهریان با همسرش در مقام کارگردان بود. آنها پیشتر به عنوان بازیگر در فیلم‌های نسل جادویی، جعبه موسیقی و پریدن از ارتفاع کم با هم همکاری کرده بودند. پس از گذشت 14 سال از آخرین حضورش در یک سریال، در سال 99 جلوی دوربین تینا پاکروان در سریال خاتون رفت. این سریال نخستین تجربه او در شبکه نمایش خانگی است. اردیبهشت ماه سال 1401 آخرین فیلم سینمایی نگار جواهریان با نام مجبوریم روی پرده سینماها رفت. او این فیلم را در سال 98 بازی کرده بود. خیلی خوش اومدید. ما فصل 2 برنامه رو به رو داریم با شما شروع میکنیم. یه سلام علیک با بینندگان داشته باشین تا شروع کنیم در واقع سوال جوابمون را. سلام، خیلی ممنون که منو دعوت کردین و اینکه خوشحالم دیگه که میتونم از اینجا با این مخاطبای شما که آدم همیشه براش جالبه که چی فکر میکنن راجع به کارهای ما میتونم اینقدر مستقیم حرف بزنم. مرسی. چما مصاحبه میکنید اصلا که جزو بازیگری هستین که تن به مصاحبه نمیدی؟ همش فکر میکنم مثلا در یه دوره‌های یه مصاحبه‌ای کردم بعد فکر میکنم خب بذاریم بگذره که باز دوباره یه چیزایی دی. و راستش همیشه فکر میکنم خب اینایی که میگم چقدر جالب شنیدنش یا چقدر به درد بقیه میخوره یا اینا ایناست که نمیکنم. حالا با توجه به همین ماجرا میخوام یه ذره از قدیمتر شروع کنیم تا برسیم به در واقع کار اخیرتون و فیلم مجبوریم و سریال خاتون. شما در واقع تحصیلات حتی دوره متوسطتون هم تو عرصه در واقع رشته هنری در واقع گرافیک خوندید. من فکر کنم 12 سالم بود که رفتم سال 75. آره 12-13 سالم بود که رفتم مدرسه هنر و ادبیات کودکان و نوجوانان که مال صدا و سیما بود. فکر میکنم باید باشه هنوز، شاید هم نه، نمیدونم. به هر حال یک جایی بود که بچه ها مثلا از 7-8 تا نوجوانا و کودکان میتونستن برن دیگه.
دلیلش هم این بود که خودم فکر میکردم من دوست دارم تئاتر یاد بگیرم، اصلا هم نمیدونستم که میخوام بازیگر شم. مطمئن بودم این چیزی که چون تئاتر زیاد میرفتیم، الان میگم چرا زیاد میدیدیم، مطمئن بودم این اون چیزیه که من خوشم میاد بشناسمش بفهمم این چیه یادش بگیرم، این تئاتره. حالا اینکه من توش قراره چیکار کنم نه نمیدونستم، یا شاید هم میدونستم به روی خودم نمیآوردم نمیدونم. ولی جالبه که اینو بگم که خب پدر من مهندس راه و ساختمان بودن، اما قبل از انقلاب یه سالن تئاتر بود به نام سینما تئاتر کوچک تهران زیر بازار صفویه که بابا اونجا رو با آقای پرویز صیاد شریک بودن. من نبودم طبیعتا در اون دوران، چون من سال 61 دی 61 به دنیا اومدم. اما میخوام بگم این تمایل و این علاقه به هنرهای نمایشی وجود داشته دیگه. باز یه ذره قبل‌تر الان که فکر میکنم به یادش میارم و میگم بهتون که پدر بزرگم و که هر خاطره من ازش دارم، چون پدر بزرگم مثلا جواهر ساز بودن، جواهر نمیفروخت، چون اصولا فکر میکرد این چیزیه که من تو کار فروشش نمیخوام باشم، میساخت الماس میبرید با دستش و اینا تو بازار تهران، حجره داشت، یه حجره کوچیک. خب مال خیلی سال پیشه اینا، چون دیگه از موقعی که حالا ماها به دنیا اومدیم من و خواهرام دیگه پدر بزرگم کار نمیکردم. پیش میمد مثلا بهشون یه چیزی بدن که یه چیز خیلی به خصوص رو بدن که با دست قرار ساخته بشه که تو خونه یا توی کارگاهی میساختن میبردن تحویل میدادن. ولی اینو راجع به پدر بزرگم خیلی یادمه که عاشق سینما بود و همه جمعه هایی که خونه ما میومدن، چون همیشه پیاده میومدن خونمون، جمعه ها صبح میرسیدن خونه خودشون نزدیک مسجد قبا بود تو شریعتی، پیاده میمدن تا خونه ما مثلا تو فرشته، خیلی راهه همیشه، و میومدن اولین کاری هم که میکردن میشستن فیلم میدن، مثلا یادم گنج قارون و بارها انقدر که حفظ بودیم دیگه هممون دیالوگا رو. اون موقع خب نمیدونم، تو ذهنم نیست که اون موقع چقدر برام جالب بوده، حتما بوده خیلی، ولی اگه بخوام میگم تصاویر اینجوری رو بیارم تو ذهنم، آقا جون میاد تو ذهنم، با بزرگم، پدر پدرم و بابام که خب میگم دیگه این با علارغم داشتن یه کاری مثل مهندسی راه و ساختمان انقدر دوست داشته، به ادبیات علاقه داشته و به سینما که رفته بوده مثلا پولش رو گذاشته بوده اون سالا یه سالن تئاتر رو، اونم سالن تئاتری بوده اون سالن که عضو میشدن تماشاچی ها توش. خیلی جالبه چون معتقد بوده، یعنی اتیتودشون این بوده، فکر میکردن کسایی که توی این سالن تئاتر اجرا میکنن، گروه ها، چه بازیگرا چه کارگردان ها چه نویسنده هرچی، خب یه تئاتر اجرا میکنن و بعدش چی میشن، چجوری زندگی کنن، چه با چه پولی. خب و مردم تماشاچی ها باید عضو میشدن سالانه اونجا، یه پولی همیشه برای عضویتشون میدادن و این باعث میشده که خب اونا در طول ماه بتونن حقوق بدن به آرتیستاشون همشون و اینا زندگیشون بتونه بگذره و مجبور نشن برن کارهای دیگه کنن که بتونن 6 ماه بعد دوباره برن رو صحنه. اینا احتمالا همه فکرهای آقای صیاد بوده که خیلی جالبه دیگه، یعنی آدم میگه این همه سال گذشته هنوز نشده که برای مثلا هنرمندای تئاتری همچین امنیتی بشه ساخت، برای همین همه اینا خیلی نقش داره. چقدر مفصل حرف بزنم، بذاریم بستش کنم به سوالتون. این که خب این که من شروع کردم کلاس تئاتر رفتن و اونجا خب همه کلاس های تئاتر در اون سنا برای بچه ها خب با بازیگری و تمرین های بازیگری گره خورده دیگه که به نظرم خیلی هم به درد بخوره تو اون سنا، تو سنای کودکی و نوجوانی کلاس های بازیگری رو رفتن، ربطی هم به این نداره که تو بعدن بازیگر بشی یا نه، چون بیشتر تمرین بودن در لحظه رو باهات میکنن تو این کلاس ها، تمرین باهات میکنن که ببینی اطرافتو، جزئیاتو ببینی، خاطراتتو به یاد بیاری، اینا ابزارهاییه که میدن دسته و هر کاره ای هم بشی بعدن در آینده حتما اون دوره، چه یه ماه چه یه سال چه هر چقدر که رفته باشی در کودکی و نوجوانی، یه دوره طلایی میشه که میمونه که چه بسا من توی اون دوره که میرفتم کلاس، فکر میکنم یکی از بچه ها از 15-16 نفر کلاسی که با هم بودیم فقط یکیشون الان فکر میکنم کار میکنه توی سینما که اونم نازنین توسلی طراح صحنه و لباس الان خودش.
و همین بقیه هم مثلا رئیس بانک شدن این شدن و همشون هم خیلی خوب بودن، شاید از منم بهتر بودن. از اون به بعدم دیگه کار کردم دیگه، یعنی اولین تئاتری که رفتم رو صحنه سال 77 قبل از هران است، اینا قبل از شروع سینماست. با کی کار کردن؟ آقای بابک توسلی بود که از شاگرده آقای سمندریان بود. بیشتر بچه های اون تئاتر هم، یعنی بازیگرای اون تئاتر هم، همه مثلا بچه هایی بودن که دانشجو بودن. من کوچکترینشون بودم، من سوم راهنمایی بودم اون موقع، از مدرسه میرفتم سر تمرین بدم اجرا. خیلی هم فوق‌العاده بود به خاطر اینکه برای من این تأثیر رو داشت که میتونستم بعد از 2 سال کلاس تئاتر رفتن برم روی صحنه سالن اصلی تئاتر شهر تهران در سالن شماره 2، و از اونجا شروع شد دیگه بازیگری به طور جدی، از اونجا شروع شد. حالا تو اون دوره علاقمندیتون برای به فیلم و سینما بود، قلابتون به فیلم خاصی، بازیگر خاصی اینا گیر کرده بود تو همون دوره قبلش؟ قبلش. آره، تو همون منظورم تو همون دوره که وارد کلاس ها شده بودید، حالا بازیگری به شکل جدی باستون، قلابتون چون برای اون آدم مثلا یه دفعه به یه فیلمی، به یه بازیگری مثلا این اتفاق واسه شما هم افتاده بود به شکل خاص؟ خیلی الان توضیحش میدم. وقتی شروع کرد، قبل از شروع کردن کلاس ها، یعنی میشه تا قبل از 12 سالگی، 13-14 سالگی، اینطوری دقیق تر بهتر بگم 13-14، آره تا قبل از اون میگم تئاتر زیاد میرفتیم. مثلا یادم تئاتر عشق‌آباد رو دیدم قبل از، یا شاید شروع اینه که من داشتم میرفتم کارگاه، مال آقای میرباقری. چه اجرای بی‌نظیری هم بود، خیلی خیلی تماشایی بود واقعا. انقدر دوست داشتمش که یادم مثلا همیشه قبلترش هم میرفتیم، مثلا تو سنگلج اجرای آقای زنجانپور اینا رو دیده بودم. مرغ دریایی، مرغ دریایی یادم از آقای زنجانپور اون سالا دیدم، خیلی کوچیک بودم. چیزی که تو ذهنم اینه که حتی بوی اونجا، یعنی بوی تئاتر شهر، بوفش که خب خیلی فرق داره با چیزی که الان هست، بوی اون سالن که هنوز فکر میکنم شاید بقایاش توی بخشایی به خاطر اون چوباست یا به خاطر چیه وجود داره، اون باعث میشد که اصلا ضربان قلبم تغییر کنه. یعنی میفهمیدم اینجا که میایم یه چیزی هست برای من که شاید مثلا واقعا برای خیلی از آدم هاست، چون برای همه جذابه هنرهای نمایشی، بازیگری، ولی خب برای من انقدر شاید محکم بود که مثل خیلی دیگه از بقیه همکارام که مونده تا الان که 40 سالم میشه شما دیگه همقدر شدید. شما 19 سالتون بود دیگه ترانه رو بازی کردی؟ 18، چون مدرسه میرفت. حالا چون من دی 61م دیگه، شما اگه سالا رو کم کنین به عدد 19، ولی من موقع سال آخر دبیرستان. ولی یادمه که مثلا واقعا اولین روزی که رفتم یکم شوکه بودم از اینکه چجوری میشه واقعا اینجا، به نظرم خیلی سخت اومد و این انقدر احتمالاً مقاومت زیادی داشته روانم که فرداش خواب موندم. مثلا 6 صبح آفیش بودیم و مثلا بعد میرفتیم یا سرویس اومد، دومالی یادم نیست که چی، ولی یادم 11 اینطورا بردنم رسوندنم و من حالم شبیه این بود که خب آدم تو مدرسه هم یه وقتایی خواب میمونه دیگه، دیر میرسه، خب حتما درست میشه. و خیلی بد بود چون که مثلا همه منتظر بودن، بعد تو سینما یه دقیقه است به لحاظ اقتصادی، همه چی معطل برای گرفتن اون چیزی که برای اون روز اون سکانسی که تعریف شده، که خب منم توش بودم، یا شاید هم اونقدر حالا مهم نبوده بود این رسیدن من، چون همیشه به حال تا ساعت کلید از صبح اول وقت هست، ولی برای من خیلی اون روز که همینم باعث شد یاد بگیرم که چقدر باید به موقع باشم تو کار. داشتم میرفتم، طاقتشو ندارم، این نفساش، گرماش، بنگاش، همشون رو یادم میاره، نمیخوام پشیمون بشم. یکی از دیگه هم که خیلی مهمه که دلم میخواد راجبش بگم، اونجا جا انداختمش، حامد محمد طاهریه. حامد محمد طاهری کارگردان تئاتر بود که اینجا خب آنتیگون و سیاها و بعدن خانه در گذشته ماست رو کار کرد. عجیبه که الان وقتی گوگلش میکنین چیز زیادی دستتون نمیاد و متاسفانه مثلا بچه های جدید اصلا نمیشناسنش، حتی اسمش رو نشنیدن و دسترسی هم به اطلاعاتی ندارن، ولی برای من کسیه که هنوز که هنوزه وقتی دارم میرم
جلوی دوربین یا روی صحنه ممکن نیست به چیزایی که ازش یاد گرفتم فکر نکنم. و تو اون دورانی که من شروع کردم به تئاتر یاد گرفتن، همون سالهای 75 آنتیگون رو دیدم ازش تو همون سالن، سالن شماره 2 که بعداً من سال 77 اونجا رفتم رو صحنه. و اون یکی از مهم، شاید بگم شاید مهمترین چیزی بود که من دیدم و مطمئن شدم که من همین کار رو میخوام بکنم در آینده و من اصلا عاشق اینم. و شگفت‌انگیز بود برام کاری که حامد و گروهش کردن، بازیگرای شاهکار همشون. یعنی الان اگه بگین چه بازیگرایی تو ذهنتون موندن، من میگم گروه بازیگران حامد محمد طاهری که همشونن. و بعدن سیاها و بعدن تو دوره که داشت خانه درگذشته ماست و تمرین میکرد که ببر رو صحنه، شانس اینو داشتم که باهاش یه کارگاه داشته باشم، یه کارگاه 10 جلسه‌ای که من و گلشیفته و باران و چند تا از بچه های دیگه با هم رفتیم. اتفاقا من و باران موقع خوابگاه دختران رو با هم بازی میکردیم، تموم شده بود تازه. و تو شکل‌گیری فکر میکنم خیلی از چیزایی که در هر ستای ما وجود داره و همه اون بچه ها حتما خیلی نقش داره. تو حد فاصله سال 80 که در واقع ترانه ازتون اکرام میشه و باران عشق هم پخش میشه، اینا تا 82 کار تصویری نمی کنید و بعد حالا الان که با توجه به صحبت هایی که در واقع فرمودین تئاتر کار میکردین، مسیرتون کجمون به سمت تئاتر و با یکی از گنده های تئاتر های زندگیات استاد محمد کار میکنید، دیوان تئاترال. چطور شد این تصمیم رو گرفتین؟ یعنی رفتین سمت تئاتر با خاطر همون ریشه بودش، اونم تو اون شرایطی که تازه کارتون شروع کرده بودین، حالا تو عرصه تصویر دیگه دیده بودنتون، حالا این اتفاق افتاده بود، فیدبک خوبی بود از کار تصویریتون. خب من رفتم دانشگاه سال 80، وارد دانشگاه شدم، دانشکده هنر و معماری، و اونجا اشکان خطیبی داشت پایان نامش رو اون سال میداد که سالی که من رفتم دانشگاه. و من خب ترانه رو بازی کرده بودم و همون کار آقای امینی رو یادم نیست دیگه چی، ولی شاید یه چیزایی تئاتری یا چیز دیگه، شاید هم نه همین. و اینجوری شد که از طریق دورنا مدنی با اشکان آشنا شدم و قرار شد پایان نامه اشکان رو من بازی کنم که مرگ و دوشیزه بود، مال آریل دورفمن. و اون با بهزاد مرتضوی میخواست، بعد اون رو کارگردانی میکردن و دفاع میکرد از پروژهش، برای همین ما شروع کردیم به تمرین همون در بعد به ورود به دانشگاه. و اجرا هم که آماده شد، قرار شد که اینقدر اجرای خوبی شده بود که در حد اجرای دانشگاه تو دانشگاه فقط نموند و براش اجرای عموم گرفتن بچه ها. و توی سالن انتظامی خانه هنرمندان اون بالا فکر کنم ما جز اولین اجراهایی بودیم، تئاترایی بودیم که اونجا اجرا شد. اسمش نمیدونم چی، اسمش همینه، اون بالا تو خانه هنرمندان، درسته؟ اونجا تئاتر رو اجرا کردیم، فکر میکنم یه ماه یا 20 روز، دقیق یادم نیست، بکنم یه ماه. و خیلی از آدم اومدن دیدن و خیلی من اونجا تشویق شدم، خیلی خیلی زیاد. و از اونجا دعوت شدم که با آقای یعقوبی کار کنم، که اصلا آقای یعقوبی اصلا اونجا اولین بار منو دیده بودن، محمد یعقوبی، که قرمز و دیگران رو بعد کار کردم و گلهای شمدانی. و بعد داستان اینه که محمود استاد محمد از کسایی بود که قبل از انقلاب با پدرم تو همون سالن تئاتر شب 21 اجرا کرده بودیشون. و خب خیلی خیلی عملا یه جورایی اون تئاتر مهمی بود برای زندگی پدرم، چون خیلی دوست داشت اون تئاتر رو. خیلی بهروز بهنژاد بازی میکرده توش که اونا خب خیلی با دوست بودن. و این آشنایی بوده تا محمود استاد محمد میاد ایران دوباره بعد از انقلاب و شروع میکنه کار کردن. یعنی همون سال هاست که من دیگه میگم دارم دانشگاه رو میگم. و ما همدیگر رو دیدیم و بابا و معاشرت و گذشته، و بعد فهمید که خب من دیگه بازیگرم. و بعد گفت دیوان تئاترال، و دیوان تئاترال اصلا تئاتر نبود، اولش برای تلویزیون داشت ساخته میشد. آقای مرتضی احمدی هم توش بودن و من و یه دختر دیگه که آفتاب مهتاب و اوستایشون بود. بعدن که چند اپیزود ضبط شد برای تلویزیون، هیچ وقتم پخش نشد، یه کار موزیکال بود و تبدیلش کردن به تئاتر، که شد اون تئاتری که بعدن شد سال 81 یا 82 اجراش. با اینکه تو عرصه‌های مختلف کار میکنه، اما تو اون دوره تئاترتون بیشتر جلوه‌گری میکنه، یعنی شما عنوان بازیگر تئاتر بیشتر در واقع قدرتتون به نمایش در میاد. حالا شاید به خاطر انتخابا و آدمهایی هستش که مهم داشته به اون دوره صحبت کنیم و انتخابتون اصلا توسط محمد یعقوبی و امیررضا کوهستانی و در واقع بازار با استاد محمد یه کار دیگه هم انجام میدون، یادم بله بله اونا هم هستش.
من از مرجع اون دوره صحبت کنم و اینکه با وجود اینکه مثلا تو تلویزیون و سینما هم فعال بودین، اما این تئاترتون تو اون دوره خیلی بیشتر به چشم میاد. درسته. آره دیگه، اون سالا من فقط زیر تیخ فکر کنم بازی کردم، یه فیلمایی هم بازی کردم دیگه، مثل چند تارمو، مثل قدمگاه، مثل بعد دوباره نسل جادویی، اینا همه تو قبل از تنها دوباره زندگی میکنیم و طلا و مثل و داستان اینه که آره شاید مثلا دورانیه که تو بازیگری شاید خیلی از آدم ها یا شاید حتی خود من ممکن بود ول کنیم این کارو، درسته، چون که احساس کنیم که اه خب این نقشی که باید به ما داده نشد، اون جای داده نشد، که خیلی کسایی که علاقه مندن به بازیگری و دارن کار میکنن میدونن که چقدر فرسایشی این دوران، سالهایی که مواجهی که باید خودتو همینجوری سلامت و شاداب و در حال یادگیری و پویا نگه داری و جوانیه و این سال هم داره میگذره، یعنی دهه 20 دیگه میدونین، مثلا اینی که دارین شما میگین از 19 سالگی منه تا 26 سالگی بهترین سال هاست یه جورایی از یه دیدی لااقل، و خب دیگه بر نمیگرده و تو این دوران میتونه آدم اینجوری شه که نشد، خب نشد، پس نشد، بازم نشد، و من تو تمام اون سال ها فقط تئاترمو بازی کردم و بله این وجود داشت، این خوشبختی برام که با آدمای خیلی خوبی کار کردم، یعنی از کار کردن با خود اشکان و بعد به مرور همه آدمایی که تک تک رفتن باشون جلو و بعد رسیدن به امیررضا و بعد اصغر دشتی و بعدن جابر، واقعا کسایی که دوست داشتم همیشه که کار کنم کار کردم و اونجوری تونستم خودم رو زنده نگه دارم، زنده به معنای کاری میگم، که اگه نبود اون دوران که الان شما بهش اشاره میکنی شاید مثلا ول کرده بودم، نه که چه بسا من سال مثلا 2009 میشه 88 اون سال رفتم از ایران چون فکر میکردم خب نشد، حالا بریم، ما از 13-14 سالگی تا مثلا این سن رو، یعنی 12 سال مثلا گذاشتم برای این کار و نشده، خب پس شاید باید یه کارهای دیگه ای بکنم و رفتم از ایران، رفتم موندم لندن و اونجا دوره های زبان رو اینا گذروندم که برم اصلا لندن فیلم سکول داشتم پذیرش میگرفتم که اونجا فوق لیسانس بخونم، بعدم برم کانادا پیش خواهرام، خب اونا سالها بود اونجا بودن، در واقع خانواده در رفت آمد و نتونستم، یعنی فکر کردم باید برگردم، این شد که اونجا تو لندن رفتم یه تئاتری دیدم که جود لا بازی میکرد توش، هملت، یه اجرا از هملت که اونجا اصلا تئاتر یه گروه ثابتی که جودی دنچ و جود لا و کنت برانا و اینا همیشه اونجا اجرا میکنن توی لستر اسکوئر، اصلا یه تئاتر خیلی معروفیه، هر جای دنیا باشن میان هر چند سال یه بار اونجا یه متن مهم رو اجرا میکنن، و این اجرای هملت که جود لا اون صحنه معروف بودن یا نبودن که میاد اینجوری بود، میخوام بگمش چون خیلی جالبه، اینجوری بود که دیوار عقب صحنه که در قصره، در بست، جودلا میاد بیرون، هملت میاد بیرون، در بسته میشه و شروع میکنه برف باریدن و برف میباره و برف میباره و برف میشینه، همه صحنه سفید میشه و یه کاری هم کرده بودن تو باند صوتی که دقیقا اون صدای اون سکوت برف رو ساخته بودن و شروع میکنه گفتن اون مونولوگو و اون لحظه من احساس کردم خدای شکر که من به این مدیوم یه ربطی دارم، مگه میشه چنین جادویی هستن؟ و همطوری فقط گریم کردم و مطمئن شدم که باید برگردم کار کنم هر طور هست. تلامس رو بازی کردم ولی هنوز اکران نشده بود، تو فاصله فیلم برداری و اکرانش بود و برگشتم. آقا سید، میگم که شما چیزی عاطفه شما؟ بچه هست زهرا سادات، مادرش رو ویلچر دید جا خورد، عادت میکنه. حالا شما چای تو بخور تا من برم قرصتو بیارم. فردا میرم آمپولاتو میگیرم، خانم دکتر گفت تا یکی دو هفته آمپولاتو بزنی خوب خوب میشی. به قول حمید آقا نقدن با یه قرصا سر کن. تو این فاصله که تئاتر رو کار میکنید، سال 86 تنها دوبار زندگی میکنیم و در واقع کار میکنید که فیلم شوک کننده ای بود، یعنی کسی انتظار نداشت فیلم اینقدر خوب باشه، یه کار اولی بودش و در واقع اولین جایی بودش که در واقع کارگردانی به شما اعتماد کرده بود که نقشه یک زنش رو سپرده بود به شما. در واقع عرضم به خدمتتون که اینجا است که در واقع خودتون رو ثابت میکنید و مخاطب
سینما، مخاطب جدی سینما شما رو در واقع میپذیره. اصلا ابتدا میدونستین اتفاق تو تنها دوبار زندگی میکنیم میفته یا نه؟ اینم مثل همه کارهای تصویری که فکر میکردید حالا برم انجام بدم و ایناست. واقعا از همون اولین جلسه هایی که من رفتم دفتر آقای بهنام بهزادی متوجه میشدم که این یه پروژه خیلی به خصوصیه و از وسواسای ایشون، از نگاهشون، از جستجوشون برای پیدا کردن که کی این قراره این نقش رو بازی کنه و یک عالمه تعریفایی که داشتن که تو ممکن بود، یعنی من ممکن بود اصلا ندونمشون، ولی میفهمیدم که او خیلی قصه وجود داره برای پیدا کردن این نقش، خیلی پارامترا دارن. از اینجا معلوم بود که یه پروژه به خصوصی قرار بشه و بعد در طول فیلم برداریش هم که بیشتر، و خب بر منم اون پروژه خیلی پروژه جالبیه، یعنی اون فیلم خیلی برام هم خاطره شیرینی دوران فیلم برداریش و کار کردنش خیلی لذت بخشه، هم توی بازیگری برام جز کارهایی که دوستش دارم از خودم خیلی، همین که مثلا فیلم مورد علاقه پدرم بود تو فیلم های من، همیشه میگفت این فیلم خیلی خوبه، بازم از این فیلم ها بازی کن، اونو خیلی دوست داشت. و آره شاید اون خیلی کمک کننده بود دیگه تو کارنامه من واقعا. سلام، شما همونی هستین که من دنبالشم؟ که قرار گولتونو بدم؟ بله. خوبی؟ تو رو خود ببخشید دیر شدم، من اینجا گیر کردم، نه که امروز خیلی سرم شلوغه، تازه امروز دو جای دیگه هم باید برم. ولی با سر بازیگرایی که در واقع توی تئاتر اسم دست به دست میارن، توی عرصه تصویر یه نقطه انفجاری هست که دیگه از اونجا به بعد میگن آقا این بازیگر. واسه شما تنها دوبار زندگی میکنیم این نقطه انفجار یا طلا و مس؟ اینو شما باید بگین از بیرون. طلا و مس اون فیلمیه که مردم خیلی رو دیدنش شاید. اگه بگم در اون سالها از همه چی بیشتر مردم منو با چی میشناختن، با زیر تیغ. شاید از دید عام به طور کلی اینجوری با این وسعت بخوایم نگاه کنیم شاید طلا و مسه، و بعد همزمانیش با چند تا فیلم بعدش یهو یه دو سه سال جالب شد که تنها دوبار شروع کنندشه. ولی دیده شدن شاید طلا و مس از همه بیشتر، با مردم میگم، همکارا و منتقدا بله تنها دوبار زندگی میکنه. یه اتفاقی که تو کارنامه شما میفته تیزهوشیتون تو انتخابا بعد از در واقع کسب سیمرغ، معمولا بازیگرایی که سیمرغ میگیرن یا چند سال پیشنهاد ندارن، به خاطر همین مجبور میشن به یه سری پیشنهادهای در واقع حالا کمتر معتبرتر نسبت به اون کاری که سیمرغ گرفتن تن بدن. اما در رابطه با شما این اتفاق نمیفته، یعنی انتخابای بعدیتون انتخابای خیلی خوبه. فیلم هیچو بازی میکنین، اینجا بدون منو بازی میکنید. هیچو وقتی بازی کردم که هنوز سیمرغ نگرفته بودم، یعنی دقیقا تو فاصله قبل از جشنواره، همون موقعی که میگم برگشتم ایران تا رسیدم هیچو بازی کردم، که هیچ یادم تو فجر نتونست باشه. شما هم یادتونه چنین چیزی رو، چون همون سال تو جشن کانون منتقدان و خانه سینما من برای هر دوی این فیلم ها برای هر دوی این فیلم ها یه جایزه هایی گرفتم، اگه درست یادم باشه طلا و مس و هیچ اینجوری شد. بعدش خب میشه اینجا بدون من و یه حب قند، که بله تو اون دوران پیشنهادهای اون نزدیک به خود زهرا سادات طلا و مس طبیعتا زیاد میشد، منم خب همه رو نرفتم. و بعدم که حتی اینجا بدون منو میخواستم بازی کنم، چون من مثلا فیلم اول بهرام توکلی رو بازی کرده بودم، پابرهنه در بهشت و قبل تر، ولی وقتی میخواستم اون رو بازی کنم این نگرانی رو داشتم که باز دوباره عصا، بیماری، اینا دوباره داره میاد وسط و بعد دوباره تو حوزه نقاشی هم بدتر. ولی خب با یه وسواسی سعی کردم اونایی که دیگه میدونستم نباید بازی کنم و بازی نکنم، اونایی رو بازی کنم که میدونستم که حیف اینو بازی نکنم، اینجا بدون منو باید بازیش کنم، من باید مواظب باشم که چی کار میکنم، چون این خطر رو داشت دیگه که به هر حال به خاطر شمایل بیماری دوباره این مقایسه ها بیاد بسن. من طرفو ببینم میفهمم چی خبر بوده خاره. یه دختره دیدم داش رد میشه، یه دفعه نگاهش از کنار نگام رد شد. اینجا من کیه؟ من بعد واسه این زندگی چی کار میکردم که نکردم؟ یالا مهمون نیست کنم چی من نیست کنم؟ این دامی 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 این د
جهیزیه. یه اتفاقی تو کارنامه شما میفته، فیلم کمدی بازی میکنن قندون جهیزیه و اتفاق خوبی هم هستش در واقع، نشون میده که تو این عرصه هم در واقع میتونید چیزا، اما ادامهش نمیدید در واقع، پیشنهاد نشه یا پیشنهادها خیلی در واقع از این کمدیای تجاری بود تن ندادید. یه کمدی که فکر کنم در واقع کمدی خوب این سال ها بوده بهم پیشنهاد شد، منم خواستم بازیش کنم، نمیدونم اصلا چی شد که زمانمون با هم نشد یا نه، نمیتونم طبیعتا اسم بیارم چون یه همکار دیگه اون نقش رو بازی کرده، درست نیست، ولی اون تنها پیشنهاد کمدی بود که به من شد. یعنی این که میپرسین چقدر شد پیشنهاد کمدی بعدش، نه واقعا از اون سال به بعد فقط یه فیلم که اونم نشد که من بازیش کنم، یعنی یادم نیست دقیقا دلیلش چی بود ولی نشد. چرا دوست دارم خیلی، اصلا دوست دارم، یعنی کلا به این علاقه مندم که اون چرا که بلد نیستم یا اون چرا که ازش میترسم و انجامش تا حالا ندادم و حتما انجام بدم. شرطش معلوم است کنده است نی کومیدی ساز داری. الان خب درام بود که درگیر خندبانه بوده این سالها و جالبه که حالا فیلمی هم که من رامبود با هم کار کردیم مثلا کمدی. ولی چرا حتما بازی میکنم اگه یه کمدی جالب خوبی باشه، چرا نه؟ توی کارنامه‌تون یه سری فیلم های خاصی در واقع دیده میشه که به قول معروف مخاطب خاص داره، مثل مثلا دو اد پریدن از ارتفاع کم یا مثلا حتی گرگ بازی به این شکلی و حتی اعترافات ذهن خطرناک من، فیلمایی که به قول من فیلمای هنری هستند و یه سبک و سیاق خاص دارن. خب رفتن تو ورته این فیلما این ترس رو نداشتین که یه دفعه بهتون انگ این بخوای که بازیگر مثلا گیشه ندارید یا فیلماش مثلا فروش نداره و هر حال تعداد فیلما زیاد بشه یا مثلا متعلق بشید به یه سمت از فیلم های با این شکل و شمایل، چون انتخاباتون خیلی پشت سر میشه، مهم انگیزتون چی بود و این ترس اصلا توتون وجود نداشتش که این تقسیم بندی واسه تون انجام بشه؟ به هر حال من همه انتخابایی که کردم فیلم هایی بودن که در یه حدی لااقل بتونم بگم که اینا به سلیقه من نزدیکن، چون بازیگر مؤلف که نیست میدونی، ولی من فکر کردم فیلمایی رو بازی کنم که فکر کنم در یه حدی به سلیقه‌ام نزدیکه، برای همین اونا مگه چند تان اصلا چند تا به من پیشنهاد میشن و چند تاشون اون ویژگی ها رو دارن. یه فیلمایی رو بازی نکردم تا الانم نکردم، شاید یه روزی بکنم نمیدونم، اما دارم میگم این که من به این فکر کنم که من اگر اینها رو بازی کنم این برچسب بهم زده میشه به قول شما، نه راستش نه راجبه این موضوع، راجبه این فیلم ها، نه راجبه هیچ موضوع دیگه ای خودم رو توی این بند نمیندازم، چون فکر میکنم وقت تمام جذابیت و رهایی زندگی ازم گرفته میشه، چون این برچسب ها راستش میان و میرن و هر کاری هم که تو بکنی اینا میان و هستن، امروزه روز به خصوص بیش از حتی 5 سال پیش 10 سال پیش، یعنی همیشه ما دنبال اینیم که دستبندی کنیم بگیم اینا آدم های بازیگران نقش های ترسو، بازیگران نقش های مثلا معصوم، ولی هیچ کارایی که نداره اینا، این تقسیم بندی ها رو میکنیم شاید چون ذهن خودمون رو میخواییم آروم کنیم در حالی که تنوع خب خیلی جالبه. برای همین من راستش درگیر اینا نمیشم. میدونی واسه چی از این بابت؟ چون سینمای ایران اصلا همش دنبال اینه که این تقسیم بندی ها رو واسه بازیگر انجام بدن. شاید همه جای دنیا نه، شاید ایران بیشتر، ولی همه جای دنیا شاید، ولی من میگم این دست و پای آدمو میبنده و میگم اصولا نه تو کار، نه تو کار سینما، در هر چیز دیگه اگه آدم بخواد به این فکر کنه که راجع به من چه خواهند گفت یا چی کار میخوان با هم بکنن تو تقسیم بندی هاشون، منو کجا میذارن، چطور باید به زندگی ادامه دادون. اینم از نگاه بیا بابا، اینم هدیه که قول داده بود بر من. هدف نگاره همه وسیله. سلام خوشگله، به این دوربین نگاه کن، میخوان بکشنت. میدونی اینقدر آرومی؟ ما اینجا به مورد مشکوکی بر نخوردیم. بابات خودکشی کرده. پرواز وریان خودکشی کرد. از نظر من بابا خودکشی نکرد. از کجا فهمیدی؟ راست میگه. من خودم همین جای بمیرم. واسه اونا کشتن 4 نفر آدمی هست، من تو کاری نداره. اصلا کی هنی؟ من برم سکته میکنم. دو روز دیگه یکی دیگر رو میبینی، هوای نگار از سرت میپره. بابا چیکار کردی؟ گوشو برو بیرون. منم که دنیام شده تو. کی اینقدر عوضی شدی که من نفهمم؟ نگار. کوری نگار. بس دیگه. بس دارم.
یکی از کارهای متفاوت شما تو کارنامه‌تون فیلم نگاره. می‌خواستم خیلی صادقانه جواب بدین، اگر رامبد جوان همسرتون نبود به عنوان یه کارگردان نگار رو پیشنهاد میداد، شما قبول میکردید بازی در نگار رو؟ و چقدر این در واقع همزیستی باعث شد که این فیلم رو بازی کنی؟ یعنی اگه این فیلم نامه میمد دم خونه من حتما بازیش میکردم، حتما. به کارگردانی رامبد جوان؟ آره حتما حتما. اولا یه چیزی بگم، خب من رامبد همسرمه، شاید توضیح اینا یه کمی یه جورایی زیاد تعریف کردن از خودمون باشه، ولی من رامبد کسی که واقعا توی همه کسایی که تو کارمون میشناسم برای کارش خیلی خیلی جای ویژه‌ای رو قائلم، برای اینکه به نظرم تو هر شکلی تو هر دوره‌ای کارهایی که کرده خب خیلی تاثیرگذار و مهم بوده. من هنوز که هنوزه مثلا خودم اولین چیزی که از رامبد یادم دیدم تو بچگی قطره آب بود، خیلی هم تو اون دوران یادم تاثیرگذار بود در برای من که مخاطب اون برنامه بودم، یعنی سن کودک و نوجوان. بعدتر نوعی دیگر خیلی، یا حالا حضورش همون یه قسمت یا دو قسمت تو همسران به عنوان بازیگر، و بعدتر که دیگه خودش شروع کرد به کار کردن. همیشه کاری که کرده خیلی توش چیز مهمی که هست اینه که جرأت اینو داشته که بره یه کاری رو بکنه که شاید مثلا تو اون دوره اینجوری بوده که خب بریم این کار کنیم، میشه اصلا این کارا رو میشه الان کرد یا نه. همیشه با جرأت انجام داده و تمام و کمال با هر اگه هر به هر حال هر کاری ممکنه کمی و کاستی داشته باشه، با همه اینا من همشون رو خیلی دوست دارم، برای همین حتما میکرد. چون از این بابت میگم که فیلم کاملا متکی به ساختار، یعنی شاید تو فیلم نامه اگر چیز میگین بشه. یعنی این به کارهای قبلی رامبد چون نمیخوره؟ بله بله. فکر کردم پیش خودم که ممکنه رامبد اینو بتونه بسازه یا نه. بله. مطمئن بودم که وقتی رفته سراغ این که این فیلم نامه رو کار کنه حتما میتونه بسازتش، که همینم شد. ولی حالا خب داستان ما فرق داره، شو اصلا نگار بر اساس بخشی از زندگی من نوشته شد. یعنی رامبد حتی وقتی که طرح خطی این فیلم نامه رو داشت، خب چیزی که الهام بخش بود براش خود من بودم، خود من، رابطم با پدرم و خانوادم. همین سوالم در واقع سوال بعدیم همین بود، می‌خواستم ببینم از کی تو جریان در واقع شکل‌گیری نگار قرار گرفتیم و این در واقع نوشتن و طراحی کاراکتر نگار چقدر بر اساس این شناخته و ارتباط در واقع مستقیم شکل گرفت؟ از این بابت می‌خواستم حالا یه بخشش جواب بدید. ببینید از لحظه ای که یک خط طرح اومد تو ذهنش که اون این بود، یه زنی، یه زن جوانی، یه دختری وای میسه جلوی کلی جماعتی که فکر میکنن که این که نمیتونه این کارا رو بکنه، و این دقیقا از دوره ای از زندگی ما میاد که خب من اینو راجبش بگم که مثلا ما تو خانوادمون همیشه، چون من دوتا خواهر دارم و آخرین بچه‌ام، قبل از اینکه من به دنیا بیام این تصور بوده که این بچه سوم پسره، و همه آماده شده بودن برای پسری که به دنیا میاد، اسمش هم انتخاب کرده بودن، و یه دختر دوباره به دنیا میاد برای بار سوم، که شاید این نقش داره این گذشته تو اینکه یه جوری تو خانواده ما من شدم پسر خانواده، چون دیدین که همیشه یه سری نقش آدم بازی میکنه تو خانوادهش، اون بچه‌ای که این ویژگی ها رو داره، و من اون بودم همیشه از بچگی. یعنی اونی بودم که همیشه سعی میکردم که مشکلات خودم رو ندم به خانواده، خودم حلشون کنم، تنهایی از پسشون بر بیام. حالا به دلیل اینکه مادرم هم تو بچگی خیلی سال اول مدرسه تو 6 سالگی خب سرطان خیلی بدی گرفت، و اون سالایی که دهه 60 آدم‌ها از سرطان می‌مردن، و من روزای اول مدرسه مامانم پیشم نبود و بعد میرفتم مدرسه در حالی که مثلا مامانم نیست توی بیمارستانه، همه اینا نقش داشت توی اینکه من بشم اون چیزی که بعداً تو فیلم نگار شما بخشیشو میبینید، و اینا باعث شد که رامبد به این طرف فکر کنه، و از همین مرحله من در جریانش بودم که یادم تو ماشین بودیم اولین بار به من اینو گفت، که خب برای من خیلی جالب بود، و بعد شکل گرفت، و بعد خب گره خورد به داستانایی در کار پدرم، و پدر من موقع زنده بود حتی موقعی که اکران شد فیلم، و جالبه که بعد که پدرم از دنیا رفتم خیلی از اتفاقای فیلم نگار شبیهش اتفاق افتاد برام،
یعنی من شدم اونی که بعد از پدرم مجبورم جای اون برم کاراشو بکنم، کارهای ناتمامشو، پروژه‌ای که داشت میساخت، ساختمونایی که نیمه کار مونده بودن و بعد تکلیفشون معلوم میشد، شرکتی که مثلا از سال 52 بوده و حالا الان قرار چی بشه، اون خواهرام که نیستن و من شدم پدرم عین نگار. یعنی میخوام بگم بخشیش از فیلم مال قبل مرگ باباست که به لحاظ زمانی هم قبل فیلم برداریه، موقع نوشتنشه، بخشیش بعدش اتفاق افتاد. خیلی جالبه بر خودم هم. همیشه فکرشو که میکنم، برای همین خب خیلی گره خورده به من. اینکه اسمش هم شد نگار، خب اسمش نگار نبود، یعنی اسم کاراکتر نگار بود چون اسم من نگاره طبیعتاً. ولی یادمه که ما قبل کلید، یه هفته قبل از کلید زدن فیلم، رامبو تصمیم گرفت که اسمو بذاره نگار، تو همه داشت به اسم فکر میکرد و همه هم پیشنهاد داد و من یادمه مثلا خیلی از بچه های دیگه گفتیم حالا اسمو نگار نذار، مثلا بذاریم یه چیز دیگه اسم کاراکتر اصلی نباشه، که خودش اصرار داشت که باشه و الانم که فکر کنم میبینم خب واقعا چی میتونست باشه اسمش، همین بعد میبود. اون وقت به لحاظ کارگردانی کار با رامبو چجور بود؟ ما این کار که اصلا فیلم کارگردانه در واقع، فیلم نگار رو میتونیم بگیم فیلم کارگردان، کار باش چطور بود؟ اون تسلطش به کار و در واقع با ترجمه که با کارگردانه صاحب سبکی شما کار کردین، مسافتون با رامبو به عنوان کارگردان چجوری بود؟ تسلطش، اینکه کارو به این شکل در بود و بعد تو اجرا در اومده بود، یعنی موقعی فیلمو میدیدی میدونی آقا فیلم در اومده، اون چیزی که تو ذهن در واقع نویسنده و خودش بوده. خب حالا من چون به هر حال تو نوشتن فیلمنامه، در جلسات نوشتن فیلمنامه که احسان داشت، احسان گودرزی داشت مینوشت فیلمنامه رو، خب تو خیلیاش بودم، بخشی از مسیر رو با هم رفته بودیم دیگه. وقتی فیلم برداری می‌خواستیم بکنیم، من سوالام از رامبو زیاد نبود به عنوان بازیگرش، چون می‌دونستم می‌خواد چی کار کنه. بخشیشم واقعا هیجان زده می‌شدم از اینکه چه تصمیمایی می‌گرفت تو اجرا و دکوپاژش خیلی، ولی واقعا بهش اعتماد داشتم، چون من فکر کنم هر گروه دیگه‌ای که تو حالا برنامه‌های دیگه، فیلم، برنامه تلویزیونی، هر چی با رامبو کار کردن، فکر می‌کنم تجربه بسیار خوبیه، چون همینه، یعنی قدرتش توی تصمیم گیری و ریسک و جرأتش انقدر زیاده که آدم میگه باشه دست منم بگیر من باهات میام. آخه نه برنگرد، برنگرد، با این لباس شبیه مادرت شدی. خاتون، برسیم سر خاتون. از سال 85 که زیر تیغ رو بازی میکنید دیگه، سریال شما در واقع بازی با توجه که زیر تیغ خیلی در واقع متوجه قرار گرفت، به قولی شما اونجا بس مخاطب عام خیلی شناخته شدیم و نقشتون در واقع به چشم اومدش، چون یکی از عواملی بودش که باعث شد در واقع مسیر درام و در واقع تصمیم کاراکتر اصلی بر اساس در واقع یه سری رفتاری شما باشه که چیز بشه، روش تهامی در واقع بازی میکرد نقششو. عرضم به خاطر تو این سال این سریالی بازی میکنه تا میرسه به خاتون. خاتون رو تو شرایطی هم بازی میکنید که به قول معروف شرایط استیبلی واسه تولید فیلم و سریال نیست، یعنی اوج دوران کرونا، هنوز اصلا واکسن خبری نیست، تازه کرونا اومد و اینا. چی شد یه دفعه به فیلم سریال خاتون جواب مثبت دادید و تصمیم گرفتید که تو این کار بازی کنید؟ یکم برمیگردم عقب، آشناییمو با تینا پاکروان بگم، چون جالبه که رسیده به خاتون و این همکاری. در همون دورانی که من تئاتر داشتم یاد میگرفتم و تئاتر بازی کرده بودم، قبل از بازی کردن در فیلم ترانه که مدرسه ای بودم، خواهر من نگین با تینا توی دوره قبل از کنکورشون هم کلاسی بودن و هر دو داشتن خب آماده می شدن برای کنکور. نگین معماری می خواست بخونه، تینا سینما، برای همین کنکور هنر می خواستن بدن و اینا، و این دوستی باعث شده بود که تینا بدونه که نگین یه خواهر کوچیکی داره که مدرسه ایه و عاشق بازیگریه و تئاتر بازی کرده. و انقدر جالبه برام این که تو اون سنم، چون خودشم کوچولو بوده به هر حال خیلی، ولی یه روحیه ساپورتیو بسیار جالبی که الانم داره دیگه، همه این سالها اینو داشته، که اون موقع تینا توی سگ‌کشی به عنوان دستیار داشته کار میکرده و قرار بوده بره هم سگ‌کشی هم قبلش یه پروژه دیگه که
ساخته نشده با آقای بیضایی قرار بود بره خب خیلی بچهای جوون رو پیدا کنه و ازشون تست بگیره و بعد همین که اینو میشنوه از نگین احتمالاً یه باری جسته گریخته میگه من میام از خواهر تست میگیرم و یادمه که یه روزی اومد دم خونه ما یه شبی و گفت که من دارم دیگه تو سینما منم دستیاری میکنم کار میکنم و اینا حتما من بهت کمک میکنم هر جایی که میشد تست بدی بیای و اینا بیا دانشکده سینما تئاتر این ساعت برای کار آقای بیضایی تست بده که من رفتم و این اولین باری بود اصلا تو عمرم تست دادم نه اولین تستی که من دادم تو عمرم تینا پاکروان بود پشت دوربین تسته و خب حالا نشد اونو گذشت ولی این خاطره موند دیگه تا بعدتر ما هر جایی همدیگر رو دیدیم من تو ذهنم این بود که این چقدر جالب و چقدر پرمهره از طرف یه آدمی که خودش هنوز جای پاش اصلا محکم نیست میدونی خودش هم تازه داره میره بشه یه کسی که کار کنه و همچنان باز میخواد دسته بچه های دیگه رو کوچولوترهای خودش رو بگیره ببره و بعدتر هم باز مثلا پیش اومد که با هم کار کنیم حالا تهیه کننده بود یا هر چیزی ولی خب حالا به هر دلیلی نشد و رسید به خاتون نوردخت تازه به دنیا اومده بود شاید مثلا 20 روزش بود یا همچین چیزی تینا زنگ زد به من و گفت که یه سریال میخوام بسازم که طرحشو میخوام بفرستم بخونی و اینا نوردخت چطور و خوشگل و اینا من هم گفتم که خب خیلی این سخته الان بر من چون تازه به دنیا اومده نوردخت که یادم اون موقع هم همش سوالم بود چقدرش تهرانه چقدر طول میکشه اینا واقعا بچه داری دیگه مادر شدن و تو همون یه هفته فکر کردن به تینا گفتم که عذر میخوام و فکر میکنم نمیشه الان با این شرایطی که با بچه کوچولو من دارم هنوز کرونا نبود و فکر میکنم دقیقا از این تاریخی که من به شما میگم یک سال بعد خاتون ساخته شد یعنی کلید خورد تو اون یک سالم طبیعتا تینا با کسای دیگه شاید حرف زده باشه اما بعد دوباره تو زمستون حالا اینم خوشبختی منه که دوباره بهم این پیشنهاد شد و تینا گفت که بازم بیا فکر کن حالا که نوردخت بزرگتر شده و حالا که الان این زمانم ما کلید نزدیم و دقیقا اون موقع دیگه کرونا شروع شده بود و من یادمه که نوردخت مثلا شبا شیر میدادم و فیلم نامه میخوندم که همه رو خوندم و دیگه تصمیمم این شد که بازی کنم و راستش فکر کردم که من هیچ وقت توی عمر کاریم برای مخاطب انقدر گسترده بزرگ با این تعداد تماشاچی کار نکردم و وقتشه که این کار بکنم و فکر کردم چی بهتر از این چون این داستانی که همجوری میخوندینشم رو فیلم نامه خیلی جالب بود یعنی واقعا نمیتونستی بذاریش زمین. امروز چندم جناب سرگرد؟ اول. اول چی؟ اول شهریور. چه سالی کامل بگو؟ اول شهریور 1320. همین موقع که سر صحنه رفتید اون اعتماد به شکل 100 درصد تو چه لحظه اتفاقات ها؟ یعنی همون لحظه شما اس کردید که این کار میشه حالا یه بخشی ازش که میگه اعتماد و فلان ولی همین در عمل کجا این اتفاق واسه شما افتاد تو خاتون؟ همون سکان پلان اول. همیشه آدم توی من خودم اینجوریام چون من آدم وسواسی ام تا یه حدی به هر حال یه ذره ایدئالیستم همه اینا همیشه من وقتی دارم کار میکنم هزار تا شک و نگرانی دارم و فکر میکنم اون روزی که اینا رو نداشته باشم مثلا دیگه نباید کار کنم یعنی همیشه اینجوریام هم که دل تو دلم نیست و بالا و پای میشم که چی قراره بشه خوبیم چی کار داریم میکنیم همه چی رو هی سعی میکنم مرور کنم تحلیل کنم اما این چیزی که دارین میگین راجع به خاتون خب تو پیش تولید بله شک گرفت ولی واقعا روز اول فیلم برداری یعنی روز اول فیلم برداری که اولین پلان ها رو گرفتیم دیگه مطمئن بودم که دیگه الان دیگه قراره همه چیز انگار اونطوری که میخواسته تینا دیگه چیده شده با یه گروه فوق‌العاده‌ای هم که کنار خودش جمع کرده و داستانم که همه چیز رو بهش مسلطشون داستان خودشه و طبیعتاً اونجا یه نفس راحتی میکشیم اما نگرانیام راجع به خودم و عنوان بازیگر همیشه داشتم و همیشه دارم تو هر پروژه که خودم چی کارا دارم میکنم ویژگی های در واقع خاتون رنگ بندی خوبیه که تو انتخاب بازیگرا داره یعنی بازیگرا توازنی که در واقع به اندازه نقش دارن درست انتخاب شدن اون بازیگرا و اون بازیگرای نقش مقابلتون از خانم مقدمی تا اشکان خطیبی تا آقای حمیدیان اینا و فروتنی یعنی تو اون سکانس اول که تو شمال میگرفتید اون اتمسفره چقدر شما رو به اون اطمینان رسوندش در واقع
خب پیشتر از اون حضور پانتا پناهی ها هم هستی که به عنوان کسی که قراره انتخاب کنه بازیگر رو و واقعا من پانتا پناهی ها هم بازیگر هم هنرمندیه که اصولا خیلی خیلی زیاد میتونم اعتماد کنم به انتخاباش و به شناختش و خیلی یاد میگیرم ازش و حضور آقای علی اسدزاده تهیه کننده و خود تینا، یعنی این سزل و سختگیریاشون و فکر میکنم سلیقه‌شون، همه اینا کنار هم از قبل از اینکه بریم کنار هم کار کنیم هم یه آرامش و یه امنیتی ایجاد میکرد، ولی بعد حتما بعد از اینکه شروع کردیم به کار بازیگرها که کم کم اضافه میشدن تک تک بهمون، هر کدومشون چیزای زیادی رو اضافه کردن به من و تصحیح کردن، هر کدومشون نقش داشتن توی کامل شدن خاتون. خیلی حالا می‌خواستم ببینم که این در واقع کاراکتر خاتون چقدر تو فیلمنامه در واقع شکل اون چیزی که ما دیدیم و چقدر در اجرا در واقع کامل شده، آیا همونی که تو فیلمنامه بود کامل اجرا شده یا تو در واقع طول فیلم برداری به قول من روتوش میشد اضافه میشد؟ ما ببینم خاتون شکل گیریش از کجا در واقع قوام پیدا کرده. خب تو فیلمنامه، یعنی تینا نوشته بود همین کاراکترش، فیلمنامه کاملی رو ما باهاش رفتیم سر صحنه. حالا پیش می اومد یه سکانسای رو بخواد دوباره دیالوگاشو بنویسه یا سکانسایی رو اضافه کنه که بعد اون روزای فیلم برداری بنویسه، بعدم حالا این اعتمادو از یه جایی به بعد به بازیگراش داشت که اگه یه جاهایی مثلا دیالوگیو میخوان یکم تغییر بدن برای اینکه جور دیگه بگنش فقط با یه تغییراتی، این اجازه رو میداد اگه میشد، ولی خب نوشته شده بود خاتون و از اون مهمتر این که خب بود، میدونین، یعنی جلوی چشم تینا بود، چون هم خب شنیده بود کلی راجع به این شخصیت، هم دیده بود، هم هزار تا داستان که میدونست که میخواد چی بشه، برای هم میتونست منو تصحیح کنه دیگه اگه اشتباه هم میرفت. نکته اینه که چقدر از نگار جواهریان وارد در واقع کاراکتر خاتون شده بود، یعنی چقدر شما به کاراکتر خاتون نه تو اجرا، تو کلن تو شکل گیریش اضافه کردید، تو تعاملت آیا چیزی اضافه شد از طرف شده. شما میکنه. حتما شده، چون اصلا همین که من انتخاب شدم همینجا شده، میدونین، چون یادم تینا اینو گفت اصلا چیزی که خیلی براش تو ذهنش اینو روشن کرده که من بیام بازی کنم این نقش رو فیلم نگار بوده، یعنی تماشای فیلم نگار بوده که این ایده مطرح شده که آن نگار برای خاتون بازیگر خوبی میتونه باشه، پس حتما چون باز توضیح دادیم راجع به نگار، خود فیلم نگار، حتما از خود منم چیزایی، میدونین اینجوریه دیگه، یه چیزایی میفته رو هم با نقش و با بازیگر، برای همینه که اگه هر کس دیگه ای بازی کنه یه نقش رو خب یه چیز دیگه ای میشه، موضوع تکنیک بازیگری نیست، موضوع موده و بله گذشته زندگی همه اینا میاد یه جایی به هم، جایی که دور قرار بشه طبیعتا کارگردان میاره دوباره اینا رو به هم نزدیک میکنه. حالا میخوام بگم موقعی که فیلم نامه رو خوندی خودتون مساف اولتون با خاتون چجوری دیدینش و اینکه حالا این نقش قراره به قول من به شکل گسترده‌ای مخاطب داشته باشه و این کار شما رو شاید سخت‌تر می‌کرد، نمی‌دونم چی. من مساف اولتون با خاتون که موقعی خوندی چجوری بودش؟ ببین برای من ویژگی خیلی بزرگش خاتون این بود که خاتون یک انسانه و یه انسانیه که چون انسانه طبیعتاً میتونه اشتباه کنه و میتونه زورش نرسه، یه جایی میتونه ضعیف باشه، یه جایی میتونه خودخواه باشه، مغرور باشه و اینا همه انسانیه دیگه، چون انسانیم اینجوریه. پس داستان یک قهرمان نبود خاتون، در واقع داستان دوره‌ای بود از یک سرزمینی در یک دوره‌ای که توش یه آدمی رو میبینیم که چه ها برش میگذره، بر هم این بزرگترین ویژگیش بود بر من و اینش این میتونست جالب ترش کنه، چون خب خیلی وقتا شما با یه فیلم نامه مواجهین که توش قرار یک قهرمانی رو بازی کنین که حالا تو هر شرایطی ممکنه زورش برسه بتونه حل کنه و اینا، ولی معمولا فیلم نامه های خیلی خوب یکم مسیرشون اینجا عوض میشه، یعنی شما میبینین که نقاط ضعف هم وجود داره، حتما هست، بی عیب نیست و داستان خاتون فقط نیست، سریال خاتون انسان نیست در اون سرزمین و جغرافیا و در اون دوره زمانی با
اون روح زمانه که وجود داره که ما میشیم ببینیم چی گذشته برش و بعد دیگه داستان همه رو میفهمیم تو اون دوران. شما تو زندگی واقعیتون یک کسی مثل دایی جان انگلیسی داشتید که باش اینقدر تکیه کنید، اینقدر باش ارتباطتون خوب باشه؟ مثلا چون پدرتون رو فرمودین که به قول من چجاشه؟ پدرم خوب میتونست جالب نزدیک باشه، چون همون سنس آف هیومر جالبی داشت و آدم بسیار شوخی بود و آره، ولی خب جنس رابطه پدر و دختر با اون دایی جون انگلیسی و خاتون یکم فرق داره، ولی خب بله، شاید اگه بخوام بگم کی باید بگم پدر. سرهنگ! تیر خاتون خطا نمیره. تک تکتون رو میگیرم. ما یه نظرسنجی تو فیلم نیوز انجام دادیم راجع به سریالایی که به قول معروف پر مخاطب شدن و ازشون از مخاطبان پرسیدیم که کدوم سریالو در واقع می‌خواید که فصل 2 ساخته بشه. با اکثریت قاطع آرا، یعنی به شکل عجیبی، خاتون تو صد قرار گرفت، یعنی درصد سریال دوم خیلی کمتر بودش. می‌خواستم راجع به همین چیز کنم که جواب مخاطبان شما نماینده خاتون میتونید بدید. منم واقعا دلم میخواد که ساخته بشه خاتون، اصلا به عنوان بازیگرش فقط نه، به عنوان بازیگرش هم، چون پروژه خاتون یه پروژه بود که در طول فیلم بر اولا من هیچ وقت دو سال درگیره پروژه بودم، ولی یک سال و نیم فیلم برداری رو توش نبودم. چیزایی که توش یاد گرفتم خیلی منحصر به فرد بود. اصلا فهمیدم که آدم در کاری که میکنه، مثلا برای فیلم که 4 ماه نهایتا ممکنه طول بکشه فیلم برداری، کاملا یه چیز دیگه میشه در طولانی مدت، و مثلا از یه زمانی به بعد یکم سخت میشه تکرار روزای فیلم برداری، هر روز سر کار بودن، بعد این باعث میشه مثل دویدنه، باعث میشه که روی یه ریتمی میفته بدنت و روانت که یهو دیگه اصلا خستگی رو نمیفهمی، میدونی، یعنی انگار نامیرا میشه. زمان طولانی فیلم برداری این کار رو میکنه. من هیچ وقت این تجربه ها رو نداشتم. زیر سیغم فکر کنم 6 ماه طول کشید، بعدم اون نقش خب ابعادش اصلا کارش این نبود. و میدونین یادگیری این که آدم میتونه هی بیشتر از توان خودش باشه، با همه خستگی ها، با بچه کوچولو، با هر کدوممون، با کرونا مریضی که انقدر اینجا بیخ گوش هممون بود، میتونه نترسه و میتونه کار کنه با رعایت ها. طبیعتا خیلی پروژه منحصر به فردی بود، یعنی انگار تمام این سالها اومده بود رسیده بود به اینکه من یاد بگیرم که میشه طولانی مدت اینجوری کار کرد. و اتفاقا تو بازیگری بعد از اینکه 6 ماه دیگه جلو دوربینی، حالا باید دیگه چی کارا کنی برای تازگی، چه چیزایی رو دیگه تو مشتت داری و اصلا ممکن نیست اشتباه بکنی، چه چیزایی رو هی باید تازه کنی، همه اینا به این دلایل. و به عنوان مخاطبم خب برام جالب خاتون رو ببینم بقیه‌شو، اما اینو درک میکنم که قصه به هر حال به یه پایانی رسیده و پایانی هم هست که خب مثلا پایان بسیار جالبیه به نظرم. و بعد شرایط اقتصادی که هممون توشیم یه جوریه که آدم همیشه به این فکر میکنه که یه پروژه مثل خاتونه قرار ساخته بشه با همون کیفیت اصلا امکان پذیر هست یا نیست. این خیلی سوالیه که آدم میگه خب پس شاید اصلا نباید ساخته شه. شما تو کارنامه‌تون با کارگردانی کار کردید که به قول معروف یه سابقه ژورنالیستی دارن، مثلا احمد امینی، معروف ایرج کریمی، خود اصغر دشتی تو تئاتر اینا، و خودتون هم یه سابقه در واقع ژورنالیستی دارید. می‌خواستم از اون دوران بگیم و کار با این آدمایا به خصوص تر بود نسبت به کارگردانای دیگه. این هم از اون چیزاست که آدم فکر میکنه هیچ طراحی براش نشده و اتفاق افتاده، مثل همون که میگیم انگار یه ناخودآگاهی وجود داره که ما رو به هم وصل کرده و این شده که من بتونم با این آدم رو کار کنم. آره، منم دوره‌ای که کار مطبوعات کردم از آشنایی با محسن آزرم شروع میشه، دقیقا دیوان تئاترال، یعنی دیوان تئاترال که بازی میکردم محسن آزرم اونجا بود کنار آقای استاد محمد، که خب اون باعث شد که شروع کنم ترجمه کردن برای روزنامه‌های اون دوره که بیشترشون بسته شدن که خودتون در جریانین، و بعد نوشتن راجب بازیگری و تحلیل بازیگری و در یه دوره تو صنعت سینما و جاهای مختلف، که خب همونام
بسیار جالب بود دیگه، کمک کننده بود باز در پیدا کردن این مسیر تو همون دورانی که میگیم هنوز اون نقشه رو من بازی نکرده بودم، یه جستجویی توش بود و همون احتمالا باعث شده ما با هم کنار هم قرار بگیم. خب تحلیلگرتر بودن شاید این کارگردان ها. اینه آقای کریمی واقعا یادش بخیر و چقدر حیف که نیست، خیلی زود به نظرم ایشون فوت کرد. خیلی من خیلی خوشم میاد از فیلماش، خیلی دلم میخواد بشینم هر جنگایی بدیم. دست ما درد نکنه، اگه نکته حرفی باقی مونده ما در خدمتت هستیم. خیلی ممنونم. من فکر کنم این خیلی خوبه که چون خیلی انگار مخدوشه دیگه الان فضای ارتباط اصولا در این دوره، حداقل الان تو شهر ما و همه جای دنیا ارتباط وجود نداره، هر کدوممون ارتباط منتظر شخصی خودمون رو با جهان داریم. این خیلی خوبه که اینجوری شاید بشه مام حرف بزنیم با مخاطب. برای همین دم شما گرم و فیلم نیوز، مرسی از همتون، خسته نباشید. دست شما درد نکن، وقت گذاشتید.